سلام دوستان، بعد از مدت طولانی برگشتم پر انرژی و با آموزش‌های زیاد، از تعمیر موتور گرفته تا تعمیر گیربکس اتومات و دنده‌ای و آموزش تعویض سرویس‌های دوره‌ای. ما اینجا آموزش کار با دستگاه دیاگ و ایوی‌آوی خودرو هم میدیم. اینجا نه تنها ما آموزش مکانیکی میدیم، بهتون یاد میدیم که چه جنسی اصلیه و چه جنسی فیکه و چه جنسی ببندیم که طول عمر بیشتری داشته باشه و رو خودروی خودمون بیشتر کار کنه. خب شما به اینکه ویدیوی بعدی ما چی باشه؟ برای آموزش‌های بیشتر لایک و کامنت و سابسکرایب یادت نره.